گفتم نه بابا برو دی رابط کسکش ایران عراقه یا ایران عربستانه و اشتباه کردم به تو گفتم اشتباه رو نمی‌کنم
بچه بهت گفتم نه بابا اینو بردی رابط کسکش ایران عراقه یا ایران عربستانه و اشتباه کردم به تو گفتم اشتباه اون رو نمی‌کنم من یکی اشتباه بکنم
اگه پای میدادی ما هم به صدا می‌کرد.